ابرها به آسمون تکیه میکنن، درختها به زمین و انسانها به مهربونی یکدیگر. گاهی دلگرمی یک چنان معجزه‌ای میکنه که انگار خدا روی زمین کنارته. جاودان باد سایه کسایی که شادی رو علتند نه شریک و غم رو شریکند نه دلیل. عرض ادب، اینجا کانال رازه و من فراز هستم. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز که هستی، حالی خوب، لبی خندون، دلی پر امید داشته باشی و خدا نقشی پررنگ توی زندگیت داشته باشه. وقتی که بدونی خدا رو داری، خیلی از مسائل دیگه اذیتت نمیکنه. اگرم اذیتت کنه خیلی دردت نمیاد. میدونی که هر سختی موندنی نیستش و به هر حال شرایطی میرسه که همه چی یک نواخت باشه. خود من خیلی از مواقعی که همه چی خیلی خوبه هم دیگه حالم خیلی خوب نیست، میدونی، چون اون هم گذریه، اون هم مقطعیه. چقدر خوبه که بتونیم آرامش رو توی زندگی خودمون به صورت یک خط یک نواخت در بیاریم. ولی آیا همچین چیزی ممکنه؟ هرگز. همیشه مشکلات توی چهره و ماسکی جدید توی زندگیمون پدیدار میشه و این ما هستیم که با رشد کردن و به مرور زمان یاد میگیریم که این مشکل همون مشکل قبلیه، فقط یکم رنگ و بوش و شکلش عوض شده. یه روزی مشکل مالی داری، یه روزی دغدغه انتخاب رنگ خودروی جدید، یه روزی انتخاب یک موضوع دیگه، یه روزی دغدغت این بود که چجوری پولتو پس انداز کنی، مثلا قرضتو بدی، یه روزی دغدغت این میشه که بخوای تعطیلاتو انتخاب کنی، کجا سفر کنی. به هر حال اینا همیشه مسائل است که توی زندگی همه ما بوده و امیدوارم این سیر تکامل مشکلات توی زندگی هممون ما رو به این نقطه برسونه که زندگی در حال گذره، زندگی داره کار خودشو انجام میده و ما مسافرانی هستیم که قرار لذت ببریم، عشق بورزیم و حامل پیام امید برای دیگران باشیم، علی رغم تمام مشکلاتی که خودمون داریم، علی رغم تمام دغدغه هایی که داریم. و هیچ چیزی زیباتر و شیرینتر از این نیستش که یک کاری، یک فعالیتی رو انجام بدی و بدونی به یکی دیگه داری کمک میکنی، نه به خاطر این که کار خوبی کرده باشی، به خاطر این که حالت خوب باشه. زیاده گویی نمی کنم. اگر به تازگی وارد چنل شدی، من بر حسب ادب و وظیفه بهت خیر مقدم میگم و باید اینو بدونی که توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و تمام تلاشم اینه که پیامی از دل کلام حافظ به گوشت برسونم که برات تازگی داشته باشه. کافیه که با تمرکز گوش و یکمی هم دل بدی. اگرم از رفقای قدیمی هستی که بازی و بلدی، الان چند ثانیه من سکوت میکنم تا تو رفیق جان این فرصت رو داشته باشی که نیت کنی. یعنی چی؟ یعنی تصور کنی، تمرکز کنی، تجسم کنی، تخیل کنی اون چه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر نیت کردی، آماده ای، با هم ببینیم غزل امروزا. ای نور چشم من، سخنی هست گوش کن، چون ساغرت پر است و بنوشان و نوش کن. در راه عشق وسوسه اهرمن بسی است، پیش آی و گوش دل به پیام سروش کن. برگ نوا تبه شد و ساز طرب نماند، ای چنگ ناله برکش و ای دف خروش کن. تسبیح و خرقه لذت مستی نبخشدت، همت در این عمل طلب از می فروش کن.
پیران سخن ز تجربه گویند، گفتمت هان ای پسر که پیر شوی پند گوش کن. بر هوشمند سلسله ننهاد دست عشق، خواهی که زلف یار کشی ترک هوش کن. با دوستان مضایقه در عمر و مال نیست، 100 جان فدای یار نصیحت نیوش کن. ساقی که جامت از می صافی تهی مباد، چشم عنایتی به من درد نوش کن. سرمست در قبای زرافشان چو بگذری، یک بوسه نذر حافظ پشمینه پوش کن. خب بریم با هم سراغ پیام و تعبیر و تفسیری که این 9 بیتی از لسان غیب حافظ شیرازی برای امروز من و تو داره. ببینیم چی دستگیرمون میشه. در ابتدای این غزل 398 حافظ یه حالت دو وجهی داره که حافظ در ابتدا از روی دلسوزی و تجربه‌ای که داره قصد نصیحت کردن شاه زین العابدین جوانو داره و داره اونو پند و نصیحت میکنه و بهش میگه که تا موقعی که در جامی که در دست داری شراب هست، هم خودت بنوش هم به دیگری بده و به نوعی داره اونو تشویق به این میکنه که حواست به دیگرانم باشه، این نباشه که فقط خودت بخوای بهره مند بشی. پیامو اینجوری تعبیر میکنم که میگه فردی دلسوز و با تجربه و البته خیرخواه توی زندگیت حضور داره که تمایل داره تجربیاتشو با تو به اشتراک بذاره. حالا این میتونه یکی از اعضای خانوادت باشه، یک دوستی باشه که به قول معروف چند تا پیرن از تو بیشتر پاره کرده و چقدر خوبه که تو باهاش همسو و همفرکانس باشی. چیزی که خیلی مهمه اینه که با کسی که میخوای مشورت کنی یاد بگیر قبل از هر چیزی خوب بتونی گوش کنی. هنر گوش دادن. شنیدی میگن طرف سخنور خوبیه، خیلی خوب صحبت میکنه، فن بیانی خوبی داره. به همون اندازه که این به نظر من یک هنره، گوش کردن هم یک هنره. درست گوش کردن. خیلی از مواقع داری گوش میکنی ولی ذهنت مکالمات ذهنی باهات داره، انگار یه چیزی مثل رادیو هی داره صحبت میکنه. بعضیا رو دیدی مثلا داری باشون صحبت میکنی یا بحث میکنی، حالا هر چیزی، اجازه نمیده جمله تموم شه، میخواد فوری جوابتو بده. یا مثلا خود من اینجوری بودم، الان یکم کمتر. طرف مثلا داره یه انتقادی ازم میکنه فوری، یعنی ذهن من اصلا نمیذاره جملهش تموم شه. به خدا هی دارم فکر میکنم الان این جوابو بهش بدم، اون جوابو بدم. الان تازه یکم آگاه شدم، یکم خوب شدم. ولی گوش کردن هم یک هنره. پیام این قسمتش میخواد یه تکونی بهت بده، میخواد هولت بده یه دفعه، انگار یه ضربه بهت میزنه، مثل یه دفعه به خودت بشوکه بشی. میگه هی گاهی هوای نفس و شیطون بهت غلبه میکنه و باعث این میشه که از راه راست دور بشی. اشکال نداره، ایراد نداره، ولی بدون که تجربه رو تجربه کردن خطاست. به نظر من آدم اشتباه بکنه هیچ ایرادی نداره، ولی یه اشتباه رو یه بار تکرار کنه. تجربه رو تجربه کردن خطاست، نه اینکه بارها و بارها یک اشتباه رو تکرار کنی و منتظر یک نتیجه متفاوت باشی. این دیگه یکم دیگه بی‌انصافیه به نظر من. خب چون باید در صدد رفع اون نقص و اون مشکل بر بیای و میشه با کمک گرفتن این اتفاق رو رقم زد.
اگر جزو اون دسته از افرادی هستی که نیت انجام کاری در سر داری، میتونه مهاجرت باشه، میتونه تغییر شغل باشه، میتونه تغییر نقطه جغرافیایی باشه، میتونه انجام یک کار، یک بیزینس، یک حرفه، یک فعالیت باشه، میگه هر کاری میخوای انجام بدی آقا مثبته. تکلیف معلوم شد. هر نیتی که در سر داری مثبته. فقط همت کن و اراده داشته باش. همت کردن خودش یک کلمه است ولی یک دنیا حرف پشتشه. همت کردن یعنی اینکه شهامت شروع کردن رو داشته باشی، نذاری فقط این در حد یک تصمیم بمونه. یادم خیلی وقت پیش یه جمله‌ای بود، خیلی دیگه حالا کلیشه‌ای شده، ولی از اونجایی که ما انسان‌ها یک موضوع رو با قصه یا ضرب المثل بهتر به ذهنمون میچسبه، اینو میگن. میگه که 5 تا پرنده روی شاخه درخت نشستن، 2 تاشون تصمیم میگیرن که بپرن. حالا چند تا پرنده رو شاخه مونده؟ همه مثلا میگن خب حالا 3 تا. میگه نه، اون 2 تا تصمیم گرفتن بپرن، هنوز که نپریده. اینم حکایت همون همت کردن است. میگه هر نیتی که در سر داری انجام بده، ولی هم همت داشته باش هم اراده. همت برای استارت زدنشه، اراده برای ثابت قدم بودنشه. چه بسا چه کارهایی رو که تو زندگیمون شروع کردیم و به پایان نرسوندیم، چقدر با خودمون کلنجار رفتیم، چقدر با خودمون مشکل داریم، چقدر پرونده های ناتموم داریم. هر نیتی که داری مثبته، هم همت کن هم اراده داشته باش. توی این مسیر از تجربه دیگران استفاده کن و سعی کن تا بتونی با دوستانی که یک رنگ و صادق هستن در ارتباط باشی، که هیچ چیزی بهتر از این نیست که دوستانی با خودت هم فرکانس و با هدفی مشترک داشته باشیم. چرا؟ چون اون موقعی که تو خسته میشی اون حالت میده، موقعی که اون کم میاره تو بهش امید میدی. و چقدر خوبه که هر هدفی که در سر داری یک چند نفر هم هدف داشته باشی و چقدر خوش میگذره چنین برنامه هایی. تمام اینها رو گفت، یعنی همت رو گفت، اراده رو گفت، دوست رو گفت، مشورت کردن رو گفت، فقط و فقط برای این که هر هدفی که داری به هر حال مسائل اقتصادی هم درش دخیله دیگه. درسته ما خیلی از کارها رو انجام میدیم برای رضای خدا، کمک میکنیم، ولی خب مسائل مالی هم مهم و تاثیرگذاره. در این صورته که تمام اونها تبدیل به مال و ثروت میشه و بی‌نیازی برات میاره. تو مسیری که داری قدم میذاری چشم امیدت فقط به خدات باشه و به شکرانه نعماتی که خداوند بهت بخشیده تو هم یه گوشه چشمی به دیگران داشته باش. دست نیازمندی رو بگیر. قبلا هم گفتم کمک کردن به نیازمند این نیستش که پول از جیب در بیاری بهش بدی، باهاش هم صحبت شدنه، بهش امید دادنه، باهاش حس صمیمیت داشتنه که حس نکنه به خاطر نداشتن شرایط خوب مالی از تو و یا از اجتماع دوره و عقب افتاده. اون هم بدونه که میتونه شرایط خودشو عوض کنه. پیام بهت میگه که اگر نیتی داری خیره، مصر باش و به وسوسه های نفست اعتنا نکن. زندگی زیبا و آروم خودتو بیهوده تلخ نکن. با دیگران مشورت کن، در ارتباط باش و چیزی که خیلی به من و تو کمک میکنه اینه که کار امروز رو به فردا ننداز. یعنی تنبلی نکن، پشت گوش ننداز. اگه خسته شدی و خیلی از مواقع خسته شدن علت بی‌انگیزگیه، به خودت یه کمی استراحت بده و همه به استراحت و آرامش نیاز دارن. دوباره شروع کن. اگر فکر میکنی توی انجام کاری
توی کارهای مختلف غرق شدی، چند تا کار داری با هم دیگه انجام میدی و گیج شدی. خیلی از مواقع ما آدمای تنبلی نیستیم، فقط گیج میشیم کدومو انجام بدیم، اولویت با کدومه. اینجور مواقع سعی کن تمام مسائل رو به اجزای کوچکتر تقسیم کنی، بعد یه فهرستی از اولویت‌ها تعیین کن و به ترتیب اونا رو انجام بده. اگر بعضی وقتا دلیل تنبلیت ترسه و ترس بهت اجازه شروع کردن نمیده، با خودت منطقی و با مشورت یکی دیگه ببین این ترس چقدر منطقیه، چقدر این ترس تونسته جلوی آرزواتو بگیری. یه موقع ترس واقعا منطقیه، خب یه موقع ولی میبینید توهمه. خیلی از مواقع من و تو چون منطقمون زودتر از احساسمون دست به کار نمیشه، احساسمون بالا پایین میکنه اولویت ها رو. اینجاست که از یکی دیگه کمک میگیریم. چرا؟ چون زمانی که من خودم میخوام برای خودم تصمیم بگیرم، به جز منطقم که 2 تا 4 تا میکنه، احساساتم هم دخیل میشه و اونجاست که بازدارنده میشه خیلی از مسائل. ولی زمانی که من موضوع با یک نفر دیگه در میون میذارم، اون فقط منطقی به موضوع من نگاه میکنه و منو به خودم میاره، میگه هو به چی داری فکر میکنی؟ این توهما چیه؟ این کار اصلی اینه که باید انجامش بدی. مغز هدفو به هم نشون میده و این همون دلیل اینه که همیشه بهش داریم میگیم مشورت کن و از اصل مشورت کردن سعی کن توی زندگیت استفاده کنی. خیلی از مواقع بی‌نظمی و آشفتگی انرژی زیادی از آدم تلف میکنه، مخصوصا به لحاظ بصری. وقتی اطرافت به هم ریخته و نامرتب باشه، انگیزه و انرژیت افت میکنه. چقدر خوبه که به نظام آراستگی محیط کارت و محیط زندگیت اشراف داشته باشی. دیدی بعضی موقع حالت خوب نیست، شروع میکنی به تر و تمیز کردن، مرتب کردن، چیزهایی که اضافه است از خود دور میکنی، همه چی نظم و انضباط پیدا میکنه. هر از گاهی این کار رو انجام بده. و چقدر خوبه که برای خودت یک چشم انداز داشته باشی، برای خودت هدف داشته باشی، با خودت مرور کنی و تصور کنی. همونجوری که اول پیام گفتم، تصور کنی، تخیل کنی، تجسم کنی. چطور ممکنه که خودتو نتونی توی اون شرایطی که میخوای توی ذهن تصور کنی و از کائنات انتظار اینو داشته باشی که برات رقم بخوره، تا موقعی که نتونی خودتو پشت فرمان اون ماشینی که دلت میخواد تصور کنی، مگه میشه واسط اتفاق بیفته؟ ماشینو مثال کلیشه‌ای میزنم، چرا؟ چون خیلی ها شاید مثلا تصور کردنش راحت باشه. خب خود من خیلی از مواقع خودمو توی اون فضای کاری که دوست دارم، با تعداد پرسنل، با جزئیات بیا تصور کن و تخیل کن. حتی رنگ مبلمان، تابلویی که رو دیواره، وسایلی که رو میز کارت قراره چیده بشه، یا اگه ماشین داری تو دوزی ماشینت قراره چه رنگی باشه و خیلی از مسائل. تا موقعی که نتونی با ریز و با جزئیات تو ذهنت تصور کنی چجوری کائنات میخواد برات رقم بزنه. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودی. امیدوارم الان که ازت خداحافظی میکنم این پیام حافظ، فارغ از نیتی که داشتی، تلنگری بهت زده باشه برای یک زندگی بهتر، یکم امیدوارانه تر، ساده ترین و البته با ارزش ترین کاری که میتونی بکنی به من انرژی بدی اینی که ویدیو رو لایک کنی، چنل رو سابسکرایب کنی و کامنت بذاری. و چقدر خوبه که با معرفی این کانال به دوستا و آشناهات کمک کنی که بزرگتر بشیم. اگرم انتقادی، پیشنهادی یا در مورد تفسیر غزل‌ها نکته ذهنتو مشغول کرده بود، میتونی با آیدی تلگرام و آیدی اینستاگرام که این پایین این گوشه سمت راست هست میتونی به من پیام بدی و با من در ارتباط باشی. و در پایان یه متنی از سپهری است که خیلی دوستش دارم، اونو میگم، از حضورت مرخص میشم. زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست. رود دنیا جاری است. زندگی آبتنی کردن در این رود است.
زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این حسرت بیهوده که بر دلداری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است، تو نه در دیروز یا نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروز یا نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار.